سلام، اینجا استودیوی نقطه است. من ملیم اومدم که مثل همیشه شما رو مهمون یه قصه تازه بکنم. من قصه شازده کوچولو رو شروع کردم و این ویدیو 4 ما هست. تا صفحه فکر میکنم اگه اشتباه نکنم 35 خوانش کرده. شازده کوچولو همونطوری که میدونید اثر آنتوان دو سنت اگزوپری هستش. من برگردان احمد شاملو رو برای شما میخونم و این که فکر کنم تا اونجایی پیش رفتیم که شازده کوچولو به اخترک‌ها و سیاره‌ها و ستاره‌های مختلف میرفت و هر بار یه آدمی رو ملاقات میکرد که توی اون اخترک‌ها نشسته بودن و حالا یه کار خاصی انجام میدادن. این آخرین دیدارش اگر خاطرتون باشه با یک میخواره بود که شازده کوچولوی ما رو حسابی غمگین کرد. اگر دوست دارید بقیه قصه رو بشنوید، یعنی از 35 به قبل رو ببینید و بشنوید، لطفاً ویدیوهای قبلی رو نگاه کنید، گوش کنید. اگر دوست داشتین لایک کنید. اگر پیشنهادی داشتین حتما برام کامنت کنید. اگر قصه دوست دارید براتون خونده بشه برام کامنت کنید، یا حتی اگر دوست دارید شکل دیگه‌ای پیدا بکنه این کانال یا شکل بهتری پیدا بکنه، چیزی دوست دارید بهش اضافه بشه، حتما برام بنویسید و من حتما همه رو میخونم، سعی میکنم همه رو اعمال بکنم. اما یه نکته ای رو من تو ویدیو اول بهتون گفته بودم، الان قسمت 4 رو میخوام دوباره بگم. اینجا یه محیط صمیمانه است، یه استودیوی صمیمانه است و من دلم میخواد به قلب تک تک شماها سفر بکنم و دستتون رو بگیرم با هم دیگه قصه ها رو ورق بزنیم. اینجا خبری از سانسورهای آنچنانی نیست، خبری از ادیت های خیلی سنگین نیست یا صداهای عجیب غریبی نیست. من یه آدم معمولیم، مثل دوست عزیزتون، مثل مادرتون، خواهرتون، عشقتون یا هر کسی که دلتون میخواد کنارتون باشه و خوشبختم که کنارتون میشینم و براتون قصه میخونم. ممکن اشتباهاتی هم باشه، ولی همونطور که قبلا تو ویدیوهای قبلی بهتون گفتم قصد دارم که خیلی واقعی باشه و تو جهان امروزی که همه پررنگ و رنگ‌های خاص و عجیب غریبی دارن، ما قراره که خیلی واقعی کنار هم دیگه باشیم. میریم که ادامه شازده کوچولو رو خوانش داشته باشیم. امیدوارم لحظاتون پر از آرامش باشه و پر از شادی باشین. بریم که ادامه بدیم. صفحه 36. اخترک 4، اخترک مرد تجارت پیشه بود. این بابا چنان مشغول و گرفتار بود که با ورود شهریار کوچولو حتی سرش رو هم بلند نکرد. شهریار کوچولو گفت: سلام، آتش سیگارتون خاموش شده. 3 و 2 میکند 5، 5 و 7 12 و 3 15. سلام. 15 و 7 22، 22 و 6 28. وقت ندارم روشنش کنم. 26 و 5 26 و 5 31. اوف. پس جمعشون میکنه 501,622,731. 500 میلیون چی؟ هنوز تو اینجایی؟ 501 میلیون چیز. چی میدانم؟ آنقدر کار سرم ریخته که من یک مرد جدی هستم و با حرفهای هشمن نوشایی سر و کار ندارم. 2 و 5 7. شهریار کوچولو که وقتی چیزی میپرسید دیگر تا جوابش را نمیگرفت دست بردار نبود، دوباره پرسید: 501 میلیون چه؟ تاجر پیشه سرش را بلند کرد. تو این 54 سالی که ساکنه این اخترکم همش 3 بار گرفتار موی دماغ شدم. اولیش 22 سال پیش 1 سوسک بود که خدا میداند از کدام جهنم پیدایش. صدای وحشتناکی از خودش در می آورد که باعث شد توی جمع 4 جا اشتباه کنه. دفعه دوم 11 سال پیش بود که استخوان درد بیچاره‌ام کرد. من ورزش نمی کنم. وقتی یللی تللی هم ندارم. آدمی هستم جدی.
اینم بار سومش. کجا بودم؟ 501 میلیون و این همه میلیون برای چی؟ تاجر پیشه فهمید که نباید امید خلاصی داشته باشد. گفت میلیون ها از این چیزای کوچولویی که پاره وقتا تو هوا دیده میشن. مگس؟ نه بابا، این چیزای کوچولوی براق. زنبور عسل؟ نه بابا، همین چیزهای کوچولوی طلایی که ولنگارها به عالم هپروت میبرندش. گیرم من شخصا آدم جدی هستم، جدی که وقتم را صرف خیال بافی نمی کنم. آها، ستاره ها. خودشه ستاره. خب 500 میلیون ستاره به چه دردت میخوره؟ 501 میلیون و 622,731. من جدیم، دقیقم. خب به چه دردت میخوره؟ به چه دردم میخورم؟ هیچی، تصاحبشون میکنم. ستاره ها رو؟ آره خب. آخر من یک پادشاهی برخوردم که پادشاه ها تصاحب نمی کنن، بلکه بهش سلطنت میکنن. این دوتا با هم خیلی فرق داره. خب حالا تو اونا رو تصاحب میکنی که چی بشه؟ که دارا بشن. خب دارا شدن به چه کارت میخوره؟ به این کار که اگر کسی ستاره‌ای پیدا کرد من ازش بخرم. شهریار کوچولو با خودش گفت این بابا هم منطقش یه خورده به منطق اون دائم الخمره میبره. با وجود این باز ازش پرسید چجوری میشود یک ستاره را صاحب شد؟ تاجر پیشه بیدرنگ با اخم و تخم پرسید این ستاره ها مال کی‌اند؟ چه میدونم، مال هیچ کس. پس مال منم، چون من اول به این فکر افتادم. همین کافیه؟ البته که کافیه. اگه تو یک جواهر پیدا کنی که مال هیچ کس نباشد میشود مال تو. اگر جزیره‌ای کشف کنی که مال هیچ کس نباشد میشود مال تو. اگر فکری به کلت بزند که تا اون موقع به سر کسی نزده به اسم خودت ثبتش میکنی و میشود مال تو. من هم ستاره ها را برای این صاحب شدم که بیش از این هیچ کس به فکرش نیفتاده بود که اونها رو مالک بشه. شهریار کوچولو گفت اینا همش درست، منتها چی کارشون میکنی؟ تاجر پیشه گفت ادارهشان میکنم. همینجور میشمارمشون. البته کار مشکلیه، ولی خب دیگه من آدمی هستم بسیار جدی. شهریار کوچولو که هنوز این حرف تو کتش نرفته بود گفت اگر من یک شال گردن ابریشمی داشته باشم میتونم بپیچم دور گردنم و با خودم ببرمش. اگر یک گل داشته باشم میتونم بچینم و با خودم ببرمش. اما تو که نمیتونی ستاره ها رو بچینی. نه، اما میتونم بذارمشون تو بانک. این که گفتی یعنی چی؟ یعنی این که تعداد ستاره هایم رو روی یک کاغذ می نویسم، میگذارم تو کشو، درش رو قفل میکنم. همش همین؟ آره دیگه، همین کافیست. شهریار کوچولو فکر کرد جالب است، یک خورده هم شاعرانه است، اما کاری نیست که آنقدرها جدیش بشود گرفت. آخر تعبیر او از چیزهای جدی با تعبیر آدمهای بزرگ فرق میکرد. باز گفت من یک گل دارم که هر روز آبش میدهم. 3 هم آتش فشان دارم که هفته 1 بار پاک و دوده‌گیریشون میکنم. آخر آتش فشان خاموشه رو هم باید پاک کنم. آدم کف دستشو که بو نکرده. روی این حساب هم برای آتش فشان‌ها و هم برای گل این که من صاحبشون باشم فایده دارد. تو چه فایده‌ای به حال ستاره ها داری؟ تاجر پیشه دهن باز کرد که جوابی بدهد، اما چیزی پیدا نکرد. و شهریار کوچولو راهش را گرفت و رفت و همون جور که میرفت تو دلش میگفت این آدم بزرگا
راستی چقدر عجیبه. اخترک پنجم چیز غریبی بود. از همه اخترک‌های دیگر کوچکتر بود. یعنی فقط به اندازه یک فانوس پایدار و یک فانوسبان جا داشت. شهریار کوچولو از این راز سر در نیاورد که اینجا میان آسمان خدا تو اخترکی که نه خانه‌ای روش هست نه آدمی، حکم وجودی یک فانوس و یک فانوسبان چه میتواند باشد؟ با وجود این تو دلش گفت خیلی احتمال دارد که این بابا عقلش پاره سنگ ببرد، اما به هر حال از پادشاه خودپسند و تاجر پیشه و مست کم عقل بدتر نیست. دست کم کاری که می کند یک معنایی دارد. فانوسش را روشن که می کند عینه‌هو مثل این است که یک ستاره دیگر یا یک گل به دنیا می آورد و خاموشش که می کند پنداری گل یا ستاره‌ای را می خواباند. سرگرمی زیبایی است و چیزی که زیبا باشد بی گفتگو مفید هم هست. چه جمله قشنگی. چیزی که زیبا باشد بی گفتگو مفید هم هست. واقعا وقتی رو اخترک پایین آمد با ادب فراوان به فانوسبان سلام کرد. سلام، واسه چی فانوسو خاموش کردی؟ دستور است. صبح بخیر. دستور چیه؟ این است که فانوسم را خاموش کنم. شب خوش. و دوباره فانوس را روشن کرد. پس چرا روشنش کردی باز؟ فانوسبان جواب داد خب دستور است دیگر. شهریار کوچولو گفت اصلا سر در نمیارم. فانوسبان گفت چیز سر در آوردنی توش نیست که، دستوره. روز بخیر. و باز فانوس را خاموش کرد. بعد با دستمال شطرنجی قرمزی عرق پیشانیش را خشکاند و گفت کار جان فرسایی دارم. بیشترها معقول بود. صبح خاموشش میکردم و شب که میشد روشنش میکردم. باقی روز را فرصت داشتم که استراحت کنم و باقی شب را هم میتوانستم بگیرم و بخوابم. بعدش دستور عوض شد. فانوسبان گفت دستور عوض نشد و بدبختی من هم از همینجاست. سیاره سال به سال گردشش تندتر و تندتر شده، اما دستور همانجور به قوت خودش باقی مانده است. خب حالا که سیاره دقیقه یک بار دور خودش میگردد، دیگر من یک ثانیه هم فرصت استراحت ندارم. دقیقه یک بار فانوس را روشن میکنم، یک بار خاموش. چه عجیب است، تو اخترک تو شبانه روز همش 1 دقیقه طول میکشد. فانوسبان گفت هیچ هم عجیب نیست. الان 1 ماه تمام است که ما داریم با هم دیگر اختلاط میکنیم. 1 ماه؟ آره، 30 دقیقه، 30 روز. شب خوش. و دوباره فانوس را روشن کرد. شهریار کوچولو به فانوسبان نگاه کرد و حس کرد این مرد را که تا این حد به دستور وفادار است دوست می‌دارد. یاد آفتاب غروب‌هایی افتاد که آن وقتها خودش با جابجا کردن صندلی‌اش دنبال می‌کرد. برای اینکه دستی زیر بال دوستش کرده باشد گفت میدانی یک راهی بلدم که میتوانی هر وقت دلت بخواهد استراحت بکنی. فانوسبان گفت آرزویش را دارم. آخر آدم میتواند هم به دستور وفادار بماند هم تنبلی کند. شهریار کوچولو دنبال حرفش را گرفت و گفت تو اخترکت آنقدر کوچیک است که با 3 شلنگ برداشتن میتوانی 1 بار دورش بزنی. اگر آن اندازه که لازم است یواش راه بری میتوانی کاری کنی که مدام تو آفتاب بمونی. پس هر وقت خواستی استراحت کنی شروع میکنی به راه رفتن. به این ترتیب روز هر قدر که بخواهی برایت کش میآید. فانوسبان گفت این کار گرهی از بدبختی من وا نمی کند. تنها چیزی که تو زندگی آرزویش را دارم 1 چرت خواب است.
شهریار کوچولو گفت این یکی را دیگر باید بگذاری در کوزه. فانوسبان گفت آره باید بزنمش در کوزه. صبح خیر. و فانوس را خاموش کرد. شهریار کوچولو میان راه با خودش گفت گرچه آنهای دیگر یعنی خودپسنده و تاجره اگه این رو میدیدن دستش مینداختن و تأخیرش میکردن، هرچه نباشد کار این یکی به نظر من کمتر از کار آنها بی‌معنی و مضحک است. شاید به خاطر این است که دست کم این یکی به چیزی جز خودش مشغول است. از حسرت آهی کشید و همونطور با خودش گفت این تنها کسی بود که من میتوانستم باش دوست بشم. گیرم اخترکش راستی خیلی کوچولوست و 2 نفر روش جا نمیگیرن. چیزی که جرأت اعترافش را نداشت حسرت او بود به این اخترک کوچولویی که به خصوص به 1440 بار غروب آفتاب در هر 24 ساعت برکت پیدا کرد. خب من تا صفحه 43 خوانش کردم براتون، برای اینکه فکر میکنم یکم سر و صداست و همسایه عزیزم اومده توی حیاط نشسته و داره باز خودش خوش میگذرونه با مهموناش و یکم هم بیرون باده. پس تا همینجا من خوانش رو انجام دادم تا صفحه 42 تا جایی که شازده کوچولو بره به اخترک بعدی و قصه بعدی رو گوش کنیم. به امید خدا میسپارمتون، میبوسمتون تا برنامه بعد. خدا نگهدار.